با سلام به نام خدا. بنده محسن رضایی هستم، دکترای مهندسی مکانیک گرایش جامعه. با درس آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورک در خدمت هستم. جلسه اول رو میخوام اختصاص بدم به آشنایی با محیط نرم افزار. من اینجا از نرم افزار سالیدورک 2018 دارم استفاده میکنم، اما هیچ نگرانی نداشته باشید. محیط هرچند که تو ورژن‌های مختلف تغییر میکنه، ولی کلیت نرم افزار به همین فرمتی هست که توضیح خواهم داد. اگر این درس رو جلساتش رو کاملا پیگیری بکنید، تو هر ورژنی از نرم افزار که باشه شما میتونید مطالب رو پیاده سازی بکنید و اون ورژن نرم افزار خودتون رو کاملا بهش متعلق بشید و ازش استفاده کنید. خب نرم افزار سالیدورک کلا برای میشه گفت بچه‌های مکانیک جامدات طراحی شده، ساخته شده، چون که همونطور که عددش بین داره راجع به قطعات سالید یا جامد صحبت میکنه. خب محیط نرم افزار وقتی که باز میشه ازتون میخواد که حالا یا از اون فایل ها پرونده های گذشته‌تون بتونید باز بکنید. اگر چیزی داشته باشید که بتونید داکیومنتتون اینجا مشاهده میکنید. اگر نه خب میتونید اوپن بزنید و فایلتون رو باز بکنید، کارهای جدیدی رو انجام بدید. در این صورت شما توی بخش سمت چپی سه تا گزینه پارت، اسمبلی و دراینگ دارید که من تک به تک توضیح میدم. ببینید خدمت پارت در واقع ابتدایی ترین و پایه‌ای ترین بخش طراحیمون هست. پارت در واقع یک قطعه هست، همونطور که از اسمش پیدا. یک قطعه رو ما حالا در ادامه توی جلسات آتی خواهیم گفت که از چه ویژگی هایی و از چه دستوراتی استفاده میکنیم برای تولید یک پارت با اون مقیاس و ابعاد و اندازه هایی که داریم. بعد از اون اگر که ما چندین پارت داشته باشیم تو محیط اسمبلی میتونیم پارت ها رو با اون قیود و اون شرایطی که تعیین میکنیم روی هم دیگه سوار بکنیم و یک حالت مکانیزم رو، یک اسمبلی رو داشته باشیم. و نهایتاً بخش دراوینگ برای نقشه های کارگاهی هست. یعنی شما اگر که یک پروژه رو توی پارت به اتمام برسونید یا توی اسمبلی به اتمام برسونید و حالا بخواید ببریدش توی کارگاه بدید براتون تولیدش بکنن، حتما باید توی قسمت دراوینگ از اون قطعه نقشه های دو بعدی تهیه بکنید که دیگه تو بخش دراوینگ هم توضیح خواهم داد که اندازه گذاری ها به چه صورت هست و شرایط اونجا چجوری خواهد بود. من حالا ابتدا گزینه پارت رو میزنم تا محیط باز بشه و بعد توی محیطی که باز میشه قسمت های مختلف نرم افزار رو توضیح بدم. عرض کردم خدمتتون که نرم افزار تو ویرایش های مختلف، تو ورژن های مختلف یک سری تغییراتی خواهد داشت، اما به طور کلی شمای کلی یا اون بخش های اصلی نرم افزار توی ورژن های مختلف تغییر آنچنانی نکرده. خب ببینید الان اینجا من بخوام به ترتیب خدمتتون عرض بکنم. خب این محیط میانی محیط کارمون هست، جایی که قطعه قرار میگیره و ما روی قطعه کار میکنیم، اندازه ها رو تعیین میکنیم، اون دستوراتی که نیاز است اعمال بشه رو اینجا میبینیم و به طور کلی محیط اصلی نرم افزار اینجا هستش، یا به قول گفتنی ناحیه گرافیکی، اونجایی که گرافیک قطعه رو به ما نشون میده. خب اینجا ما در واقع منوی فایل و ادیت و ویو، اینسرت، تولز و غیره رو داریم و در کنارش هم میانبرهایی مثل هوم، نیو، اوپن، سیف، پرینت و بقیه موارد. زیر اونها ما یه سری تولبارهایی داریم که حالا مثلا اگر که هر کدوم از این گزینه‌های زیرین رو من انتخاب بکنم، مثلا فیچرز، هر کدوم از ابزارهای توی حوزه فیچرز رو اینجا نشون میده، یا اسکچ وقتی میزنم ابزارهای اسکچ رو نشون میده، ایوالویت و بقیه موارد که ما ابتدای کار وقتی که من تو درس آتی بخوام کم کم برم سراغ تولید قطعات یا طراحی قطعات، من بیشتر کارم با اسکچ هست و فیچر. اینها هستن که کلیت طراحی رو به ما میدن و بعد توی ابزارهای دیگر ما میتونیم بریم سراغ بقیه موارد. خب اینجا من سمت چپ یه در واقع مدیریت درخچه ابزار دارم که مثلا اون صفحات جلویی، صفحه بالایی، صفحه سمت راست
و نقطه مبدأ رو اینجا بهم میده. وقتی که من شروع میکنم به طراحی، هر کدوم از مراحل طراحی من میاد اینجا قرار میگیره، به سمت پایین حرکت میکنه. مثلا من اینجا متریال رو میتونم انتخاب بکنم و بقیه موارد که حالا کم کم عرض میکنم خدمتتون. اینجا هم باز میبینید که من یه سری تول باکس هایی رو دارم، لایبرری دیزاین لایبرری دارم، تول باکس دارم و با امکاناتی که این سمت من میده، اینها رو من از سمت راست خواهم داشت که به موقعش من اینا رو هم خواهم گفت. خب من برای قسمت دستورات یا همون هر کدوم از ابزارهایی که اینجا دارم میتونم اینها رو تغییر بدم. مثلا توی قسمت منوی تول، خب من ببینید الان مواردی که اینجا من توی اسکچ دارم، اگر دقت بکنید یه چند تا مورد جزئی هست. حالا هر کدوم رو که بزنم ممکنه چند مورد هم توی اون منو باشه، ولی وقتی که اینجا وارد میشم اسکچ انتیتیز رو میبینم، بسیاری از موارد رو اینجا میبینم که توی صفحه اصلی وجود ندارد. یا اسکچ تول به همین صورت، اسکچ ستینگ، بلاک، اسپلاین تول و همینطور دایمنشن، ریلیشن، اینها مواردی هست که توی اسکچ به کار ما میان. اینها رو حالا من کم کم خدمتتون عرض خواهم کرد. بریم سراغ یه طراحی ابتدایی که فقط مواردی که گفتم رو ببینیم که به چه صورت هست. من یه بخشی رو اینجا فقط عرض بکنم. ما توی تول قسمت کاستوماید ببینید من اینجا بر اساس هر کدوم از آیتم هایی که دارم، ببینید من الان میتونم منوها رو دستکاری بکنم که چه تو منوها چه آیتم هایی باشه، تو کامند ها تو دستورات چه آیتم هایی باشه. حالا بسته به این که کدوم بخش از دستورات هست، مثلا 2D تو 3D، خب یه سری موارد هست من میتونم اینا رو تغییر بدم. یا تو بخش شورتکات بارد به همین صورت. کلا اینجا شما دسترسی های زیادی بهتون میده. تو تولبار ها رو همینطور به همین صورت، مثلا هر تولباری شرایطی داشته باشه و کلا حالا اینجا من دیگه اینها رو زیاد باز نمی کنم، میرم سراغ یه طراحی ابتدایی تا بعد ببینیم تو درس‌های آتی قراره چه کارهایی انجام بده. خب ببینید برای شروع به کار قاعدتا میدونیم که یه طراحی سه بعدی نیاز هست که من از سه نما این رو ببینم و بعد توی هر نما آنچه که دیدم رو در واقع تصویر بکنم. اینجا مسیر برعکسه، یعنی میاد میگه که شما یک صفحه رو در نظر بگیر مثل فرونت پلین و بعد توی فرونت پلین شروع بکن به ترسیم و بعد بهش حجم بده. مثلا من میخوام یه مکعبی بسازم که حالا به شرایط خاصی رو بعداً بهش اعمال بکنم. خب به محضی که فرونت پلین رو انتخاب کردم و روی ابزار کورنر رکتنگل زدم، کورنر رکتنگل چیکار میکنه؟ میگه ابتدا و انتهای مستطیل رو تعیین بکن. خب من نقطه ابتدا رو میذارم روی 0 و 0 و انتها رو کلیک میکنم. الان ببینید مقدار ایکس و وای رو کنار موس من نوشته. خب من اول کلیک میکنم، بعد اصلاح رو انجام میدم. رکتنگل رو از حالت انتخاب برمیدارم و میام مثلا این ارد رو انتخاب میکنم. اینجا ببینید توی پارامتر من مقدار رو بهم داده شده به میلیمتر هم هست. خب من این مقدار رو تغییر میدم مثلا به 50 که یک عدد دقیق باشه. اینو میذارم 50 و اینتر میذارم. خب یه مقدار دیدید که اینجا کشیده تر شد. یا مثلا اینجا این طول رو که 79 هست، اینو میذارم 80 که روند باشه و اینتر میذارم. خب اینجا هم باز دقیق شد، یه مستطیل 50 در 80. حالا من میخوام این رو توی در واقع محور عمود بر این صفحه بهش حجم بدم. اینجا میرم توی این سربرگ فیچرز و ابزار اکسترود باس رو انتخاب میکنم. اکسترود باس خودش
یک ابزاری هست که توضیحات و مشخصات رو اینجا برامون میاره و اینجا باید انتخاب بکنیم که به چه سمتی و به چه میزان این حجم دهی انجام بشه. مثلا من اینجا میام در نظر میگیرم که به فرض 30 میلیمتر و به سمت، حالا این به سمت بیرون گرفته شده، من میخوام به سمت داخل باشه. این دایرکشن اینجا که هست، دایرکشن رو اگر تغییر بدم میشه به سمت داخل. خب یه سری موارد رو اینجا من توضیح بدم، فقط رد میشم، نمیخوام ذهناتون رو الان درگیر بکنم. این رو توضیح میدم فقط که ناگفته نباشه. اینجا گفته بلایند یعنی کور. اینجا منظور اینه که برای نرم افزار مهم نیست که داره چه اتفاقی میفته. بهش گفتی 30 میلیمتر به سمت داخل حرکت کن، با همین که چشم حرکت میکنم، کار ندارم به کجا میخوره چی میشه. ولی اگر من این منو رو باز کنم میبینید up to vertex, up to surface, offset from surface, up to body, mid plane، هر کدوم از اینا معانی و مفاهیم خودش رو داره. مثلا میگه برو تا روی صفحه‌ای که بهش برخورد میکنی، یا برو روی بدنه‌ای که بهش برخورد میکنی، یا خط مرکزی در نظر بگیر. این 30 میلیمتر رو به صورت برابر در دو طرف قرار بده. مثلا من اگر مید پلین رو بزنم مشاهده میکنید که 15 میلیمتر رو این سمت قرار میده، 15 میلیمتر رو اون سمت، یعنی صفحه فرانت پیج من، فرانت پلین من میاد وسط قطعه قرار میگیره. خب من فعلا همون بلایند رو در نظر میگیرم تا ببینیم قطعه به چه صورت در میاد. خب الان این قطعه ما هست. یه توضیحاتی هم من اینجا بدم. این ابزارهایی که اینجا هست در واقع بهشون میگن ابزارهای نمایش بالاتری. ابزارهای نمایش به شما دسترسی بزرگنمایی، کوچکنمایی، چرخوندن یا تو حالت ایزومتریک، تریمتریک و موارد اینچنینی میدن. به فرض من الان میگم این رو تو حالت فرونت به من نشون بده، یا اینکه از سمت راست به من نشونش بده، از سمت بالا به من نشونش بده، یا اینکه ببر تو حالت ایزومتریک به من نشونش. این الان یه حالت استاندارد ایزومتریکه. یعنی اگر من یه تصویر بخوام از این بگیرم، این دقیقاً ایزومتریک همون چیزی است که توی نقشه کشی خونده بودیم. و حالا ابزارهای دیگه‌ای که به مرور استفاده خواهیم کرد. خب حالا فرض بگیریم که من این قطعه رو ساختم و الان به این جنبندی رسیدم، به این یعنی در ادامه قطعه من یه چیز ساده مکعبی این شکلی نیست. مثلا من میخوام روی این سطح یه سوراخ طراحی بکنم. خب سطح رو انتخاب میکنم و با کلیک راست میتونم یه اسکچ جدید اینجا تعریف بکنم. از این ابزار که گفتم رفته همه رو میگم خدمتتون. این نورمال تو هست، یعنی وقتی من میزنم دقیقاً صفحه رو میاره روبروی من قرار میده به این صورت. خب من الان میگم شما 3 تا دایره اینجا مثلا رسم کن. حالا 3 تا رو هم من میخوام بگم خدمتتون. مثلا من از این قیودی که اینجا دارم استفاده میکنم. به فرض مثلا یه سری قیود من اینجا دارم که حالا از دستور لاین فعلا میخوام فقط یه سری خطوط برای تعیین محل مراکز دایره‌ای که دارم انتخاب کنم. حالا این قسمت ها رو توضیح نمیدم که دارم رو کیبوردم چه کاری انجام میدم، شما رو نگران نکنه. من فقط میخوام برای آشنایی فقط قطعه رو الان توضیح بدم که قطعه چی هست و چه شکلی میشه و موارد اینچنینی، وگرنه که اینها رو بعدتر توضیح خواهم داد که با هر کدوم از کلیک هایی که انجام میدید چه اتفاقی رخ میده. خب من یه دایره رسم میکنم که ابتداً مرکزش رو و بعد نقطه روی محیطش رو تعیین میکنم. وقتی که من کلیک کردم میتونم با تغییر شعاع، مثلا شعاع رو اینجا تغییر میدم به مقدار 3، اینتر میزنم و دایره من کوچیک میشه با شعاع 3. دوباره همینطور میارم شعاع رو 3 میکنم و نهایتا تو مرکز یکی خط هم دایره به شعاع 3 در نظر میگیرم. خب بعد از اینکه اینها رو ترسیم کردم، باید این خطوطی که راهنما بودن رو حذف کنم. ببینید خطوط بعداً باز توضیح خواهم داد. صفحاتی که شما میخواید تو اسکچ ترسیم بکنید و بهشون بعد بدید، حالا چه بخواید بعد مثبت بدید یعنی حجم دهی بدید، یا بخواید بعد منفی بدید یعنی از حجم موجود چیزی رو کم کنید، تمام این صفحات باید محیط بسته باشن. مثل این دایره که یه محیط بسته یا یه مساحت بسته و این هم به همین صورت 3 تا مساحت بسته من میبرمش تو ایزومتریک نگاش بکنم و این رو الان میخوام بهش بعد بدم از حجم موجود کمش بکنم، یا نه میخوام بهش 3 تا میله رو به بالا بدم، فرقی نمیکنه. هر کدوم از این کارا رو من میتونم انجام بدم. اگه بخوام 3 تا میله بدم از این ابزار استفاده میکنم و میگم 3 تا میله به این صورت اضافه میشه. درست شد. خب من میخوام این کار رو انجام ندم، الان برم سراغ اون یکی ابزارم که ابزار خب اسکچم رو انتخاب میکنم، میرم سراغ اکسترودد کات. اکسترودد کات میاد اینها رو از قطعه موجود کم میکنه.
اینجا هم باز اون مقدار 30 میلیمتر رو به عنوان پیش‌فرض پیشین که من بهش داده بودم هنوز در حافظش حفظ کرده. من این رو به مقدار مثلا 50 میلیمتر تغییر میدم. اگه یادتون باشه این عرض مستطیل من 50 میلیمتر بود، من این رو 50 قرار میدم. بیشتر هم میتونم قرار بدم، هیچ اشکالی نداره. یعنی اگر جایی که شما تو طراحی شک داشتید 50 بود یا 51 میلیمتر بود یا بیشتر یا کمتر، میخواید اگر چیز جلوش نیست که اون رو بزنه خراب کنه، شما میتونید از استفاده کنید. ضمن اینکه بعدا خواهم گفت که این مواردی که اینجا هست هم به چه صورت هست. یعنی تو اونجا ما حوزه اکسترود باز، ما بلایند داشتیم، آپ تو سرفیس و آپ تو ورتکس و آپ تو بادی و غیره. اینجا هم همینو داریم، ترو آل داریم، ترو آل بوت داریم و بقیه موارد که مثلا ترو آل بوت به فرض یعنی اینکه از دو طرف کل قطعه رو توی این راستا سوراخ بکن، یا اینکه ترو آل تنها یعنی فقط از این سمتی که من تعیین کردم کل قطعه رو سوراخ بکن. دیگه در اون صورت نیازی به مقدار دهی نیست. یعنی الان دیگه ببینید مقدار 50 میلیمتر وجود اصلا نداره که من بخوام مقدار بدم. ولی وقتی بلایند هست مقدار رو شما تعیین می‌کنید. مثلا ممکنه شما بخواید سوراخ رو تا انتهای قطعه نبرید، مثلا می‌خواید از یک قطعه 50 میلیمتری 40 میلیمترش رو سوراخ بکنید. خب 40 میلیمتر سوراخ بکنید و به فرض من الان اینو اجرا می‌کنم. ببینید که خب قطعه اینجا سوراخ شده. من از این ابزارهای ویو استفاده می‌کنم که مشخص کنم شرایط به چه صورته. خب با کلیک راست من میتونم گزینه روتیت رو هم داشته باشم که بتونم قطعه رو به درستی به شما نشون بدم. خب این حالت خط و خطچین هست که ما توی نقش کشی استفاده میکردیم. در حالت قطعه ببینید دیگه سوراخ داخل معلوم نیست تا کجا رفته، ولی میشه یه جورایی تشخیص داد از دهانه سوراخ ها که تا آخر نرفته. حالا مثلا اگر من بیام تو این قسمتی که درخچه من هست کات اکسترود رو کلیک راست بکنم و ادیت فیچر بزنم، 40 میلیمتر رو تغییر میدم به 50 میلیمتر، تایید میکنم و سوراخ من میشه سرتاسری. دیگه الان کاملا از دو طرف میشه تشخیص داد که سوراخ ها کاملا از دو طرف عبور کردن. تو حالت خط و خطچین هم من این رو مشاهده خواهم کرد. این رو من میذارم تو حالت ایزومتریک. خب ببینید الان یه قطعه هست که اگر مثلا من بخوام همینجوری یه پرینت ازش داشته باشم یا یه تصویر ازش داشته باشم، این گویای کلیت این قطعه من هست. مثلا باز اینجا من میتونم پس زمینه رو تغییر بدم. الان ببینید من اینجا پلین وایت که میزنم صفحه پشتی سفید میشه، یه مقداری چشم رو اذیت میکنه، ولی برای اسکرین شات گرفتن به فرض من گاهی مواقع این استفاده رو هم میکنم. اون جاهایی که نیاز خیلی حرفه‌ای نقشه‌ای ارائه بدید که اندازه‌گذاری داره توی اون فضای دراینگ که خدمتتون عرض کردم باید حتما وارد بشه و تلرانس ها وارد بشه، توی یک کاغذ نقشه کشی چاپ بشه، اینها رو نیاز نداره و یه تصویر ساده شماتیکی از شما میخوان، همینجا هم میتونید اسکرین شات بگیرید و کار رو در بیارید. توی نماهای مختلف این در واقع قطعه رو میتونید به این شکل ببینید. خب فعلا ما تا اینجا فکر میکنم آشنایی با محیط رو فرا گرفتیم. ذخیره کردن هم که دیگه واضحه. من با گزینه سیو یا کنترل اس میتونم این فایل رو ذخیره بکنم و مثلا توی دسکتاپ من این فایل رو ذخیره میکنم که الان تو بعضی از ورژن ها و ویندوز ها مثل ویندوز 10 الان که من دارم و ورژن 2018 یک نمایی از قطعه روی آیکون فایل ذخیره شده هم دیده میشه. یعنی من اینجا مثل اینکه مثلا یک تصویری وجود داره، اینجا تصویر قطعه رو میبینم. به شما کمک میکنه که در باز کردن قطعات مختلفی که ذخیره کردید یه مقداری بیشتر بتونه راهنمایی بکنه که قطعه مد نظرتون رو پیدا بکنید. خب دیگه موضوعی توی حوزه آشنایی با محیط به ذهنم نمیرسه. شما رو به خدا میسپارم و انشالله در جلسه آینده شروع میکنیم که یک قطعه رو کاملا دقیق طراحی بکنیم. خدا نگهدار.